میلاد با عظمت نبی مکرم اسلام صلی الله علیه و آله و حضرت امام جعفر صادق سلام الله علیه را و عظمت این روز به قدر عظمت ولادت پیغمبر اسلام است. باید قدر دانست این روز و روزهای بزرگی از این قبیل را. پیغمبر بزرگوار اسلام اول شخص و برترین انسان مخلوق پروردگار است. از همه انبیا، از همه اولیا، از همه خلق عالم در طول تاریخ نبی مکرم اسلام برتر و بالاتر و با عظمت تر است. فاق النبیین فی خلق و فی خلق ولم یدانوه فی عز ولا شرف و کلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الدیم. به معنای واقعی کلمه قله عالم وجود و برترین نقطه عالم امکان وجود مقدس پیغمبر است. قرآن خود را نور توصیف کرده است. در قرآن یکی از تعبیراتی که درباره خود قرآن شده است نور است. قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین. قرآن نوره. از همسر مکرم پیغمبر اسلام نقل شده است که درباره پیغمبر سوال کردند، ایشون در جواب گفت کان خلقه القرآن، یعنی قرآن مجسم. از پیغمبر هم نور است. نور وسیله روشنایی و وسیله حیات انسانه. پیغمبر وسیله روشنایی و حیات جوامع انسانی است. اینا چیزهایی است که بشر به تدریج به اینها خواهد رسید. به معنای واقعی کلمه وجود مقدس پیغمبر نوره که این شاعر عرب هم میگه ولد الهدی فالکائنات ضیاء. به معنای واقعی کلمه همینجوره. و فم الزمان تبسم و ثنا. خدا کنه که دنیای اسلام اینجور باشه. در روز ولادت پیغمبر بر لبان دنیای اسلام تبسم باشد، غم و اندوه ننشینه. این آرزوی ماست. اینجا مرکز مقاومت است.